داستانی که میخوام امشب براتون نقل کنم داستان کوتاه جمله لعنتی نوشته آقای عزیز نسین، نویسنده شهیر ترک که امیدوارم بپسندید و لایک بفرمایید. متشکرم. بیکاری خیلی بهم فشار آورده بود. راضی بودم هر کاری بکنم. جاروکشی، آب حوض کشی، دربانی، حمالی، هر چی که باشه. روزی یکی از آشناها به من خبر داد راه بی مستخدم لازم داره. برو پیش اون. چه کاریه؟ نمیدونم، گویا منشیگری باشه. چیزی نمونده بود از خوشحالی سکته کنم. چند ساعت روی کارتش نوشت و سفارش مرا به او کرد. موقعی که وارد دفتر راهب بی شدم او داشت با 2 نفر صحبت میکرد. میگفت اگر ما یک بطری آب داشته باشیم میتونیم تمام این اتاق رو خیس بکنیم؟ البته که نه. و چون نمیتونیم پس من کارت ویزیت دوستم را به او دادم. راهبی نگاهی به کارت کرد و گفت خواهش میکنم بنشینید تا بعد صحبت کنیم. من با تردید روی یکی از مبل‌های گران قیمت نشستم و بحث آنها دوباره شروع شد. حرف سر این بود که با یک بطری آب می شود کف یک اتاق 6x4 را خیس کرد یا نه. بالاخره آخرش هم من نفهمیدم نتیجه چی شد. آن 2 نفر خداحافظی کردند و رفتند. راهبی رویش را به من کرد و گفت من 56 سال دارم. همه جور زیر و روی زندگی را دیدم و اگر حساب کنم به اندازه سن شما تجربه دارم. اینطوری یا نه؟ بعد هم صحبتش را قطع کرد و توی چشمهای من خیره شد. مثل این بود که از من جواب میخواست، ولی من نمیدانستم چی جواب بدهم چون سن او آنقدرها از سن من بیشتر نبود، در حالی که ادعا میکرد به اندازه سن من تجربه داره. میترسیدم اگه حرفش رو تصدیق کنم فکر کند آدم چاپلوس و دروغگویی هستم و قبولم نکند، و اگر تایید نکنم و بگم شما سن زیادی ندارید ممکنه باعث عصبانیتش بشود و به من کار ندهد. در هر حال یک جوری با حرکت سر جواب دادم که خودش هم نفهمید حرفش را تصدیق کردم یا رد کردم. او دوباره ادامه داد من بعد از سالها تجربه به این نتیجه رسیدم که اگر یک بطری آب داشته باشیم می توانیم تمام کف این اتاق را خیس کنیم. شما اینو قبول دارید؟ من یکی خوردم. او از من جواب میخواست. برای اینکه کمی کار را کش بدهم گفتم چی فرمودید؟ ببخشید متوجه نشدم. راهبی سوالش را تکرار کرد. به نظر شما میشه با یه بطری آب تمام کف این اتاق رو خیس کرد یا نه؟ مثل کسی که توی جلسه امتحان گیر کرده باشد سر تا پای من شروع به لرزیدن کرد. زیر چشمی مساحت اتاق را دید زدم و باز برای اینکه از جواب دادن تفره بروم پرسیدم بطری چجوری باشد؟ یک بطری معمولی. نمیشه آقا، این کار غیر ممکنه. او لبخندی زد و من فهمیدم که جوابم مطابق طبعش بود. دلم کمی آرام گرفت و سرم را حرکت دادم و دوباره تکرار کردم نمیشه، ممکن نیست. راهبی سرفه‌ای کرد و گفت من اینجا یک منشی دارم که آدم بسیار احمقی است. الان در حضور شما اونو بیرون میکنم و کارش رو میدم به شما. من ناراحت شدم. خدا رو خوش نمیاد آدم نان مردم رو از دستشون بگیره. گفتم آقا من حاضر نیستم محض خاطر من اونو بیرون کنید. راهبی جواب داد محض خاطر شما نیست، چه شما اینجا بمانید چه نمانید قرار بود اونو بیرون کنم. زنگ زد. مستخدم وارد اتاق شد. راهبی گفت یه بطری آب بیار. آقای ممتاز رو هم صدا کن بیاد اینجا. وقتی ممتاز بیگ آمد از قیافش فهمیدم که آدم بسیار خوب و مرتبی است. ممتاز بیگ پرسید چه امری دارید؟ در همین موقع مستخدم بطری آب را آورد و تا ممتاز بیگ چشمش به بطری آب افتاد اخمش توی هم رفت و قیافش شکل یک حیوان درنده را پیدا کرد. ارباب بطری آب را گرفت از او پرسید با آب این بطری میشه تمام کف این اتاق رو خیس کرد یا نه؟ قیافه ممتاز به صورت سگهای هار شد و نعره کشید بله میشه 2 تا اتاقم خیس کرد. ارباب گفت اشتباه میکنی، با یه بطری آب نمیشه تمام کف این اتاق رو خیس کرد. چرا؟ میشه خیس کرد. نخیر نمیشه خیس کرد. خیلی هم خوب میشه خیس کرد. راهبی که داد زدن خسته شده بود رویش را کرد به من و گفت دیدی اون داره حقیقت و وارونه جلوه میده. خب
حالا تو بگو ببینم با این بطری آب میشه کف اتاق خیس کرد یا نه؟ نه نمیشه. این ممکن نیست. درسته. البته که نمیشه. بعد هم رویش را کرد به ممتاز و گفت من دیگه نمیتونم با شخصی مثل شما کار کنم. زودتر کاراتون رو تحویل آقا بدین و تشریف ببرید. صورت ممتاز چنان شکفته شد که انگار حکم اضافه حقوق و ترفیع بهش دادند. تعظیم بلند بالایی کرد و گفت پس بی اندازه از لطف شما متشکرم آقا. من چیزی ندارم که به کسی تحویل بدم. خداحافظ. من دستپاچه شدم و تند پرسیدم آقا اجازه بدید بپرسم وظیفه من اینجا چیه؟ شاید نتونم کار آقای ممتاز رو ادامه بدم. کار شما اینه که منطقی فکر کنید. فقط همین. فهمیدین؟ من خیلی شل جواب دادم بله. ارباب دوباره گفت مثل حالا من میپرسم با یه بطری آب میشه تمام اتاق رو خیس کرد یا نه؟ شما چی جواب دادین؟ من گفتم نخیر نمیشه. بسیار خوب. این همون چیزی است که من میخوام. برید تو اون اتاق آقای دایر باش کارهاتون رو بهتون تحویل میده. چشم قربان. رفتم توی اتاق پهلویی. ممتاز بی داشت اسبابهاشو جمع میکرد. چه آدم خوب و نازنینی بود. با احتیاط نزدیکش شدم. متاسفم که برای خاطر من بیکار شدید. ممتاز بی خنده بلندی کرد. ناراحت نباشید. اگه شما نبودید کسی دیگه می اومد. ببخشید. چطور میشد اگه میگفتید خیس نمیکنه؟ من حالا هر چی بگم فایده نداره. خودتون بعدها همه چیز رو میفهمید. در عرض 1 سال من 5مین نفری هستم که عوض میشم. من فقط 2 ماه و نیم طاقت آوردم و با اینکه میدونم بین زودی کار پیدا نمیشه با کمال میل از اینجا میرم. خدا نگهدار شما. به سلامت. خداحافظ. ممتاز به کیفش را برداشت و رفت. پشت میز او نشستم و در حالی که نمیدانستم کارم چیست. لحظه بعد از اتاق ارباب صداهایی بلند شد و شنیدم ارباب مرا صدا می کند. هنگامی که اتاق او رفتم 3 نفر پیش ارباب بودند. راجع به یک معامله تجارتی صحبت می کردند. ارباب از من پرسید با یک بطری آب میشه اینجا رو خیس کرد یا نه؟ گفتم نه این ممکن نیست. او رویش را کرد با آن 3 نفر و گفت دیدین گفتم نمیشه. شما هی بحث میکردین. یکی از آن 3 نفر جواب داد این کار هیچ ارتباطی به خیس کردن و نکردن نداره. بیشتر از 105 نمیتونیم بدیم. تمام شده رفت. ارباب هم بهش جواب داد منطق پایه همه چیزه و شما نمیتونید منکر منطق بشید. آن روز ارباب 4 بار مرا احضار کرد و هر بار همین سوال را تکرار کرد و من هم جواب میدادم نخیر این کار ممکن نیست. از فردا صبح هم همین وضع ادامه داشت. بعضی از روزها تا 20-30 بار این برنامه تکرار میشد. آخر هفته 100 لیر حقوق مرا پرداخت کرد. این حقوق بابت تصدیق گفته های ارباب بود که من هر روز جلوی مشتری انجام میدادم و چون خیلی خوب وظیفه‌ام را انجام میدادم ارباب سر ماه حقوق مرا اضافه کرد. کارم به جایی رسید که حتی ارباب جلوی زن و بچه هایش از من میخواست تا حرفهایش را تصدیق کنم و در ازای این خوشخدمتی مرتب حقوق مرا اضافه میکرد. حقوق مرا تا 250 لیر بالا برد و به همین میزان هم کار من هر روز اضافه میشد و گاهی مجبور بودم 100 تا 120 بار جمله نخیر خیس نمیشه و این کار غیر ممکنه رو تکرار کنم. هنوز ماه 3 نشده بود که طاقت من هم به پایان رسید. یک روز که ارباب مشغول انجام معامله خیلی بزرگی بود و با چند نفر گرم گفتگو و بحث و مشاجره بود مرا صدا زد و پرسید با یه بطری آب میشه تمام کف این اتاق رو خیس کرد یا نه؟ من با صدای بلند داد زدم بله ممکنه. راه بی تعجب دهانش باز ماند. پرسید چی گفتی؟ گفتم بله میشه. قیافه ارباب مثل صورت ممتاز بی وحشت آور شد. نعره کشید. پرسیدم خیس میشه یا نمیشه؟ من هم با خونسردی گفتم عرض کردم خیس میشه. پسر چرا گیجی؟ چطور ممکنه این بطری آب تمام کف اتاق خیس کنه؟ من با تمام قوا داد زدم بله میشه. خیلی خوبم میشه. یک دفعه ارباب داد زد فوری برو گم شو که دیگه نبینمت.
مثل مرغی که از قفس آزاد شده باشد از اتاق بیرون پریدم. درست است که هر کارفرمایی نقطه ضعفی دارد و توقعش از کارمندانش آن است که آن را تحمل کنند، ولی صبر و طاقت انسان هم حدی دارد. الان 1 سال از آن تاریخ می‌گذرد، ولی من هنوز نتوانستم این جمله لعنتی را که مثل کتیبه های سنگی روی مغزم حک شده فراموش کنم. با هر کس حرف میزنم و درباره هر مطلبی که میخوام صحبت کنم بی اختیار میگویم خیس نمیکنه. هفته پیش به یک دکتر روانشناس مراجعه کردم و او نظر داده فقط وقتی این جمله را فراموش میکنی که به همان اندازه که گفتی خیس نمیکنه بگویم خیس میکنه. و حالا اگر بخوام دستور دکتر را عمل کنم تا 1 سال دیگر باید شب و روز این جمله را تکرار کنم. بعد از آن هم تازه معلوم نیست شفا پیدا کنم یا نه. پایان داستان. دوستان اگر این داستان رو پسندیدید و مورد پسندتون واقع شده لطفاً با لایک ما رو حمایت کنید. اگر هم سابسکرایب نکردید لطفاً اون دکمه سابسکرایب رو پایین بزنید. متشکرم.